منبر جهانی. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. شکست هر بت و هر بت نمایی نماد عزت دین است و دولت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. برادران و خواهران عزیز و گرامی، بینندگان محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در این برنامه می‌خواهیم درباره رحمت صحبت بکنیم، رحمتی که الله سبحانه و تعالی آن را در وجود همه موجودات قرار داده است. در سوره فاطر آیه 2 الله سبحانه و تعالی می‌فرماید که ما یفتح الله للناس من رحمت فلا ممسک لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزیز الحکیم. الله در خزائن هر رحمتی را برای مردم بگشاید، کسی نمیتواند آن را ببندد و از آن جلوگیری نماید، و الله هر چیزی را که باز دارد و از آن جلوگیری کند، کسی جز او نمیتواند آن را رها و روان سازد و او توانا و حکیم است. برادران و خواهران عزیز، سوالی که پیش میاد این است که چرا ما امر شده ایم خود را به این صفت حمیده بیاراییم؟ اسباب فراوانی وجود دارد که بنده با توجه به مشکلات و اوضاعی که در دنیای کنونی پیش آمده است باید به این مسئله توجه خاص بکند. مسئله رحمت. امروز رحمت در بین بعضی از مسلمانان، در بین بعضی از انسانها کاملا رخت بسته است. چیزی به نام رحمت را بعضی از انسانها اصلا نمیشناسند که باید این صفت در وجود هر انسان، خاصتا انسان مسلمان، وجود داشته باشد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم روزی در بالای منبر فرمودند که نسبت به دیگران رحمت روا دارید و از آنها درگذرید، آنها را ببخشید، الله از شما در میگذرد، یعنی الله سبحانه و تعالی شما را میبخشد. وای بر کسانی که سخن نادرست میگویند و وای بر کسانی که بر ارتکاب گناهان اصرار میورزند در حالی که خود میدانند. دوم، اگر ما خود را به این صفت بیاراییم، الله متعال کسانی را در دنیا مسخر می نماید تا نسبت به ما رحمت روا دارند و خود نیز ما را در دنیا و آخرت مشمول رحمت خود قرار می دهد. از عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله تعالی عنهما روایت شده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: الراحمون یرحمهم الرحمن ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. رحم کنندگان را الله در دنیا و آخرت رحم می کند. نسبت به کسانی که در زمین هستند رحمت روا دارید تا ذاتی که در آسمان است شما را مشمول رحمت خود قرار دهد. یعنی برادر و خواهر عزیز و گرامی، اگر شما در دنیا بر حیوانی، بر انسانی، بر جنبنده‌ای رحم بکنید، الله سبحانه و تعالی رحمت خود را در دنیا و آخرت مشمول شما خواهد کرد و مورد رحمت الهی قرار خواهید گرفت و الله سبحانه و تعالی کسانی را در این دنیا مسخر خواهد کرد که با شما به رحمت و شفقت رفتار کنند.
الله سبحانه و تعالی انسان را به بهترین شکل آفرید و او را نسبت به بسیاری از مخلوقات خود برتری داد. الله سبحانه و تعالی می‌فرماید که لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ما انسان را از نظر جسم و روح در بهترین شکل و زیباترین سیما آفریدیم و او تعالی تمام نیازهای ما را در این دنیا فراهم نمود و دیگر مخلوقات را برای خدمت به ما گماشته است و ما را به خود وا نگذاشته، بلکه رزق و روزی و رفاه و آسایش دنیوی را نیز برای ما مهیا کرده است. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری، همه از بحر تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. یعنی همه این کائنات را الله سبحانه و تعالی برای ما مسخر کرده است. در مقابل از ما چه میخواهد؟ در مقابل از ما توحید میخواهد، یک تاپرستی میخواهد، عبادت خود را میخواهد، رحمت میخواهد که همانطوری که الله سبحانه و تعالی به ما رحمان و رحیم است، ما هم در مقابل این همه نعمات فراوان الهی با بندگان او تعالی مهربان باشیم و با آنها به رحمت و شفقت برخورد بکنیم. الله سبحانه و تعالی در سوره حدید آیه 25 میفرماید: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ما پیامبران خود را همراه با دلایل متقن و معجزات روشن به میان مردم فرستادیم و با آنها کتاب‌های آسمانی و قوانین و موازین، یعنی شناسایی حق و عدالت نازل فرمودیم تا مردمان برابر آن در میان خود دادگرانه رفتار کنند و آهن را پدیدار کرده ایم که دارای نیروی زیاد و سودهای فراوانی برای مردمان است. هدف از ارسال انبیا و نزول کتب آسمانی و همچنین آفرینش وسایلی چون آهن این است که الله بداند چه کسانی او را و فرستادگان او را به گونه نهان و پنهان از دیدگان مردمان یاری می کنند که الله نیرومند چیره دست است. برادر گرامی و خواهر محترم، یکی دیگر از مظاهر رحمت الهی، رحمت پروردگار، فرستادن پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای ماست. حضرت محمد مصطفی صلوات الله و سلام علیه، پیامبری که سراپا رحمت و شفقت برای ما بودند، پیامبری که هر روز و شب حتی تا آخرین لحظات زندگی خود در فکر این بودند که چگونه امت خود را هدایت دهند، در فکر این بودند که چگونه ما را به بهشت برین و به نعمت‌هایی که الله سبحانه و تعالی برای بندگان صالح خود آماده کرده است برسانند. اما پروردگاری که در سوره فرقان آیه 1 الله سبحانه و تعالی می‌فرماید که تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، والا مقام و بزرگوار است ذاتی که قرآن، یعنی این جدا کننده حق از باطل را برای بندش نازل کرد تا به وسیله آن جهانیان را بیم دهد و آنها را به راه حق هدایت دهد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در حدیثی که ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه در صحیح مسلم روایت شده است می‌فرمایند که هیچ یهودی و نصرانی نیست که بشنود که من برگزیده شدم سپس به من ایمان نیاورد مگر اینکه حق پروردگار است که او را بر آتش جهنم داخل نماید. یعنی رحمت و شفقت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم تا به این اندازه است که به همه انسانها آرزو دارند که همه آنها به دین مقدس اسلام وارد شوند و مشمول رحمت الهی قرار بگیرند. رحمت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در دعوت، در هدایت انسانها، ببینیم که
بعد از مشکلاتی که برای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در مکه مکرمه ایجاد کردند، ایشان را زدند تا اینکه خون از بدن مبارکشان جاری شد. در غزوه احد دندان مبارک شهید شد، چهرهشان زخمی شد. همین مشرکینی که این همه ظلم ها را بر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم روا داشتند، وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم فاتحانه به همراه اصحاب بزرگوارشان به شهر مکه مکرمه وارد شدند، در آنجا می‌بینیم که شاید اگر کسی دیگری جای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می بود، بدترین انتقام را از این قومی که این همه جنایت در مقابل پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم انجام داده بودند انجام میداد. اما رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با رحمت و شفقتی که الله سبحانه و تعالی در وجود ایشان قرار داده بود، میگویند که بروید، همه شما آزادین، حتی کسانی که خون اصحاب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را ریخته بودند. حتی همین هند رضی الله تعالی عنها که بعداً مسلمان شد در روز فتح مکه، جگر حمزه کاکای پیامبر، عموی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را درآورده بود و ایشان را سبب شهادت ایشان همین هند بود. اما وقتی که با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم روبرو می شود، پیامبر بزرگوار اسلام این پارچه ای از رحمت و شفقت خم به ابرو نمی آورد، اصلا اون واقعه را ذکر نمی کند. حتی همین مشرکینی که این همه ظلم به پیامبر صلی الله علیه و سلم کرده بودند، سرشکسته و با ذلت و خواری به پیش پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می آیند و از این همه شفقت و از این همه محبت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم متاثر می شوند. این رحمت و این شفقت و این محبت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را در سوره توبه آیه 128 پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای ما بیان می کند که لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بیگمان پیامبری به نام محمد از خود شما انسانها به سویتان آمد. هر گونه درد و رنج و بلا و مصیبتی که به شما برسد بر او سخت و گران می آید. به شما عشق می ورزد و اصرار به هدایت شما دارد و نسبت به مؤمنان دارای محبت و لطف فراوان و بسیار مهربان است. از الله سبحانه و تعالی می خواهیم که به ما و شما توفیق عبادت صحیح الله سبحانه و تعالی و این نعمت بزرگ که رحمت است را نصیب نماید. حتی دین مقدس اسلام و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با دشمنان نیز با رحمت برخورد می‌کردند، زیرا دین ما دین این نیست که فلانی را دشمن بدانیم به خاطر اینکه فلان از فلان قوم است، از فلان نژاد است. نه، ما همه انسانها را طالب هدایت آنها هستیم. می‌خواهیم همه انسانها هدایت شوند، همه انسانها وارد بهشت شوند. این از رحمت انسان، از رحمت مسلمانان، از رحمت اسلام برای همه بشریت است که می‌خواهد همه انسانها وارد این دین شوند تا مشمول رحمت الهی قرار بگیرند. حتی دین اسلام با کسانی که از امور شرعی ناآگاه هستند برای آنها هم رحمت و شفقت قائل است تا آنها به وسیله این رحمت و شفقت بیایند و امور دین خود را فرا بگیرند. اگر که با شدت و با تندی بخواهیم با انسانها برخورد بکنیم، هیچ کس به سوی ما نمی آید. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در روایات زیادی وجود دارد که انسانها می آمدند و برخوردهای متفاوتی با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می کردند. اما رسول بزرگوار اسلام با همه آنها با محبت و با حکمت برخورد می کرد. در اینجا یکی از امور بسیار مهمی که در رحمت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم ذکر شده است را در روایات برای شما عزیزان بیان می کنیم که مسئله است که شخصی بدوی به مسجد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم وارد شد و به گوشه ای از مسجد رفت و مشغول ادرار شد. در آنجا صحابه خواستند به طرف او حمله کنند و حتی نزدیک بود که او را بکشند، اما پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم اشاره کرد به آنها که عملی انجام ندهند.
این مرد بعد از اینکه از این عمل زشتش فارغ شد، البته این قابل یادآوری است که این طرف نمیدانست که اینجا مسجد است، مکان مقدس است، مکان عبادت است. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم او را به طرف خود فرا خواندند و به او گفتند که این مکان عبادت است و در اینجا نباید که این عمل زشت انجام بگیرد. این طرف از این اخلاق پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به اندازه‌ای متأثر شد که صحابه اصلا تعجب کردند و بعد از آن به اصحاب خود فرمودند که بروید و بر مکانی که نجس شده است آب بیندازید. شاگردان مکتب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز این درس رحمت و شفقت را از پیامبر بزرگوارشان آموخته بودند. به طور مثال روایت است که حضرت فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه شبی برای حاجتی از خانه خود خارج شده بودند در زمانی که امیرالمومنین بودند، خلیفه مسلمان ها بودند. به خیمه رسیدند که یک بدوی در آنجا ناله و فریاد زنی از خیمه خارج می شود. خلاصه اینکه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به نزد آن مرد رفتن و از او جویای حال شدن و گفت زن او در حالت وضع حمل هست و کسی در نزد او نیست. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه به خانه برگشتن و حضرت ام کلثوم دختر حضرت علی رضی الله تعالی عنه که همسر ایشان بودن را با خود آوردن و حضرت ام کلثوم همسر امیرالمومنین به داخل خیمه رفت و مشغول به دنیا آوردن پسر آن زن آن بدوی شد و حضرت عمر با آن مرد بدوی خارج از خیمه مشغول تهیه طعام شدند و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه غذا آماده می‌کردند که ناگهان همسرشان از داخل خیمه فریاد زد که یا امیرالمومنین مژده بده به دوستت که صاحب فرزندی شده است. ببینید این شفقت، این رحمت و این بزرگواری حضرت عمر را که یکی از شاگردان بزرگوار مدرسه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم است. امیدوار هستیم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را نیز از این نعمت بزرگ، از رحمت بی‌نصیب نگرداند. در پناه حفظ و رحمت پروردگار متعال باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت، شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت.